من شاهمیر رو طلاق میدم. اون تو رو طلاق داد؟ شاهمیر نه، من اونو طلاق دادم. همیشه مردا زنا رو طلاق میدن. این دفعه زن طلاق داده. ولی این طلاق نمیشه. طلاق دل همین جوریه. تو بازم برمیگردی پیشش؟ نه، اون اولا خیلی عاشقم بود. الان فقط به خاطر حرف مردم نگهم داشته. ولی دیگه بهش نیاز ندارم. من عشق میخوام، نه صدقه.